با درود به همه بیننده‌های عزیزم، آدریان هستم. به آشپزخونه من خوش اومدین. امروز میخوایم با هم کلوچه کماج درست کنیم. مواد اولیه: آرد گندم 1 کیلو، روغن مایع 4 قاشق غذاخوری، شکر 4 قاشق غذاخوری، تخم مرغ 3 عدد، شیر نیم لیتر، آب ولرم 1 استکان، پودر هل 1 قاشق چایخوری، نمک 1/8 قاشق چایخوری، خمیر مایع فوری 2 قاشق چایخوری، سیاه دونه 1 قاشق چایخوری. ابتدای کار خمیر مایع و 2 قاشق غذاخوری از شکرمون رو به آب ولرمی که داشتیم اضافه میکنیم. مواد رو کامل با هم مخلوط میکنیم و به مدت 15 دقیقه اجازه میدیم استراحت کنه تا خمیر مایعمون به عمل بیاد. تخم مرغایی که داریم رو اضافه میکنیم به یه ظرف بزرگ. دار نمکی که داشتیم رو، تخم مرغ ها رو با هم مخلوط میکنیم. آرد رو الک میکنیم و به آرد هل سیاه دونه و مابقی شکر رو اضافه میکنیم. خمیر مایعمون که به عمل اومده رو هم اضافه میکنیم به تخم مرغ ها. با هم مخلوط میکنیم و حالا آرد رو کم کم اضافه میکنیم تا جایی که امکان داره از همزن دستی استفاده کنید و بعد از اینکه خمیر در حال جمع شدنه باید از دستتون کمک بگیرید. همونطوری که دارین میبینین خمیر داره کم کم سفت میشه. تو این مرحله روغنی هم که داشتیم رو اضافه میکنیم. مواد رو با هم مخلوط میکنیم و دوباره کم کم آرد رو اضافه میکنیم. مقدار شیری که داشتیم رو باید تو این قسمت تا زمانی که خمیر خودش رو جمع کنه کم کم اضافه کل مواد کنیم. و توجه کنین شیر رو به یک باره داخل خمیر نریزین و باید حتما کم کم شیر رو اضافه کنیم. این کارا رو انجام میدیم. خمیر که جمع شد ادامه کار رو با هم میبینیم. خب همونطور که دارین میبینین خمیر کاملا جمع شد و مقدار شیری که اضافه موند یه مقدار خیلی کم اضافه موند که دیگه نیاز نبود که به خمیر اضافه کنیم. حتما اگر خمیرتون شل بود از مقداری آرد اضافه استفاده کنید تا خمیر جمع بشه و به دست نچسبه. کمی روی خمیر آرد میپاشیم و خمیر رو به این صورت که داریم میبینین در میاریم. بعد از اینکه خمیر رو به این صورت در آوردیم خمیر رو به 7 قسمت مساوی تقسیم میکنیم، به شکل چونه در میاریم و ادامه کار رو با هم میبینیم. بعد از اینکه خمیرها رو قسمت مساوی تقسیم کردیم و به شکل چونه درشون آوردیم آرد پاشی میکنیم روی خمیرها رو. یه پارچه تمیز روی خمیرها پهن میکنیم و به مدت 1 ساعت تو محیط آشپزخونه اجازه میدیم خمیر استراحت کنه. بعد از این زمان ادامه کار رو با هم میبینیم. خب همونطوری که داریم میبینین حجم خمیرها 2 برابر شد. هر خمیر رو به کمک دستتون به این صورت باز میکنید. بعد از اینکه خمیرها رو باز کردین داخل سینی قرارش میدیم و به کمک یک چنگال سطح خمیر رو به این صورت سوراخ‌هایی رو ایجاد میکنیم. که دیگه از کلوچه هامون رو میتونیم به کمک یک قاشق به این صورت روی خمیر رو فرم بدیم. همونطوری که دارین میبینید سطح کلوچه هامون رو به کمک براش روغن مالی میکنیم. فر رو با درجه حرارت 180 درجه سانتیگراد روشن میکنیم. به مدت 20 تا 25 دقیقه این کلوچه‌ها باید توی فر قرار بگیرن. و بعد از اینکه کلوچه‌هامون حاضر شد پایان کار رو با هم میبینیم.
کلوچه‌های خوشمزه ما حاضر شد. مثل همیشه تقدیم شما. راحت میتونین این نونا رو داخل یه پارچه تمیزی بپیچید و برای چند روز این نونا رو نگهداری کنید. چند نکته رو باید اینجا بهتون بگم. این که میتونید مقدار شکر این کلوچه ها رو کم و زیاد کنید و دست خودتونه، و همینطور به جای روغن مایع شما میتونید از کره استفاده کنید، و حتی برای سطح کلوچه ها شما میتونید از کره استفاده کنید. و همینطور که میبینید شما میتونید کلوچه ها رو هر سایزی که دوست داشته باشین در بیارین. حتما دوستاتون رو با کانال آشپزی با آدریان آشنا کنید. یوتیوب منو دنبال کنید، سابسکرایب کنید، برای دوستاتون هم به اشتراک بذارید. امیدوارم این برنامه هم براتون رضایت بخش بوده باشه و تونسته باشم شما رو خوشحال کنم. تا یه برنامه دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.